انقلاب مشروطیت ایران حاصل قانونمند و مشروع یک سلسله مبارزات خونین بود. مردم در این مبارزه هم در جبهه جنگ با استبداد داخلی می جنگیدند و هم در مقابل دسائس و توطئه‌های آشکار و نهان دو قدرت جهانخوار سنگربندی کرده بودند. این مردم اگر از ماهیت استعماری قدرت‌های بزرگ آگاهی کافی نداشتند، صداقت و شهامتشان به کمال بود. ساده‌دلی و آشتی ناپذیری دو خصلت چشمگیر رزمندگان مشروطه خواه ایران بود که در میدانهای مبارزات اجتماعی و رهایش از قیود وابستگی‌های استعماری تجلی کرد و به مغرضان سیاه‌دل فهماند که جنبش مشروطه ایران یک متاع بیگانه نبود و رهبران نستوح و با ایمان آن با همه سادگی نمی‌توانستند آلت دست سیاست‌های سوداگر و خیانت پیشه باشند. این رهبران نامآور آگاهانه دریافته بودند که در برابر استبداد و استعمار راه نجات پیکار است. بنابراین محصول تلاش‌های ستایش‌انگیز و صادقانه آنها لقمه بیش از حوصله جامعه ایشان نبود. اگر بیگانه‌ای حیله‌ساز و غارتگر دستی در این مبارزات دراز کرد، به جهت هم‌آوازی با آزادیخواهان و با قصد یاری به کسب آزادی واقعی نبود. هدف‌های او پلیدتر از آن بود که با واژه پاک و شرافتمندانه آزادیخواهی همنشین باشد. هدف آشکار او برهم زدن نظام اجتماعی موجود بود تا در سهم‌بندی نظام بعدی میزان بهره‌کشی او افزونتر باشد. در دوران پیش از استقرار مشروطه، روابط درونی اجتماع ایران ستمگرانه و دور از عدالت اجتماعی بود و بخش مهمی از منابع حیاتی این سرزمین در اختیار بیگانگان و دست نشاندگان آنها قرار داشت. با توجه به این روابط خصمانه است که اصالت نهضت مشروطه درک می‌گردد. مستشرقان و مورخان بیگانی که در طبیعت انقلاب مشروطه تردید نشان داده‌اند، عموماً مغرضان وابسته به نیروهای استعماری بودند. اصالت مشروطه ایران را اندیشه‌ها و پیکارهای مجاهدان شیر صولت و با اعتقاد باید بازگویی کند. باید از کربلایی حسین باغبان پرسید مشروطه چه ارزشی داشت که تو ای مجاهد دلیر سنگرهای شرف 40 روز تمام در لباس مجاهدت خواب و راحت بر خود حرام کردی و پسر نوزادت را ندیدی و تا آخرین فشنگ با زخم‌های هولناک خیل دشمن را درو کردی و سرانجام در سنگر خود جان باختی. از آینه صورت چین خورده سردار ملی باید خواند که پیکارهای قهرمانانه مشروطه برانگیخته چه اصالت و کدام ضرورت ها بود. اینان می دانستند که وطن، آزادی و برابری واژه‌هایی سرشار از نجابت و حیثیت و عزتند. ولی آن یغماگران بدنهاد این واژه‌های پاک را از سر هوس مایه بذل‌های بیماری خود می‌کردند. ایرانی در پیکار با استبداد و استعمار عملاً ثابت کرد که به خلاف نظر روزنامه تایمز شاینده آزادی است. هر کدام از کتاب‌هایی که در آغاز این گزارش دیدید با حجم و ابعاد درشت و کوچک خود و کمیت خیره کننده خیش جنبه‌های از رستاخیز مشروطه را کم و بیش نشان می‌دهند. اما در این میان کتابی با ظاهر محجوب و بدور از آرایش‌های معمولی در دل کتاب‌های شیوه درایت موقعیت ممتازی پیدا می‌کند. بلوای تبریز کتابی است که درون آن از شورمایه ایمان و صداقت سرشار است و نویسنده آن
حاج محمد باقر بیجویی از پیرایه‌های مصلحت اندیشانه و حسابگرانه کاملا دوری جسته. در پناه گمنامی نسبیش فرصت حقیقت نویسی را از دست نداده است. این مرد افتاده نه از آن عامی‌های بیخبر از همه چیز و همه جا بود که روا را از ناروا تشخیص ندهد و نه از سرجنبانانی که فراخنای جهان پیش جاه طلبیشان بسیار تنگ است. او چشم همیشه بیدار مشروطه در تبریز بود که بدون حب و بغض هرچه را از دو سوی جبهه دیده یا شنیده بود با زبان شیرینش نقل کرده. فروتنی این بزرگمرد چنان بود که حتی حاضر نشده است خطی چند از زندگی پرفراز و نشیب خود در کتابی به جا نهد و یا تصویری از سیمای صمیمی خود به ارث گذارد. ما از چند و چون زندگی حاج محمد باقر در بیخبری شرمناک هستیم. از احمد کسفی اینقدر خوانده ایم که شغلش قدک فروشی بوده است. این خبرنگار پرشور روزهای مقاومت تبریز چون نمیخواست گزارش‌های خاضعانه‌اش در مجموعه ها و در پستوهای اختصاصی محبوس بماند و در حراج‌های آثار عتیق به بهای گران خرید و فروش شود، بیدرنگ آن ورق‌های با ارزش را با چاپ سنگی تکثیر می‌کرد تا مردم بخوانند و بدانند که تاریخ اجازه نمی‌دهد ستم مستبدان و فداکاری مجاهدان در زیر خاک فراموشی مدفون گردد. نخستین یادداشت از روز دوشنبه 26 جمادی الثانی آغاز می‌شود و 2 روز بعد از شکست استبداد و گریختن اعضای انجمن اسلامیه در هفته رمضان 1326 هجری قمری پایان می‌پذیرد. دریغا این فیلم نتوانست همه این یادداشت‌های عزیز را انعکاس دهد و به ناچار دست به انتخاب یازید. این حقیر اقل الحاج محمد باقر ویجویه‌ای انقلاب آذربایجان و بلوای تبریز را که از عهد قدیم تا به حال حادثه‌ای به این شدت در تبریز روی نداده و با اینکه چند دفعه با بیگانگان زد و خورد شد ولی این طور طول نکشید و مدت 4 ماه شب و روز جنگ اتصالی نگشته بود، روز به روز می نوشتم. پس از اتمام عمل شهر و فراغت اهالی، بعضی از دوستان وطن پرست و مجاهدین ملت دوست در صدد طبع و نشر آن احوالات که در حقیقت از عمده تواریخ آذربایجان بود برآمدند. چنانچه بعضی مستبدین خوشظاهر که در این زمان حیرت افزا تبریزیان را غرق دریای مصیبت و بلاهای ناگهان ارضی نمودند، قلم صورت گرگ طبیعت سپید پوش سیاه قلبند و این ظالمان شیطان تینت به جهت حب ریاست با اشرار سگصفت هم دست و هم عهد شده ریشه بندگان خدا را می کنند و جمیع شجره خیالات فاسده ایشان از سرچشمه ابلیس آبیاری می شود و در مقام خود شرارت ایشان تقریر خواهد شد. خداوند مهربان در هر زمان که روزگار را انقلاب و زمانه را کژرفتاری به خاطر آید، یک سعادتمندی را تایید نماید که بندگان خدا را از این گونه گرگان تیزدندان نگهبانی نماید. چنانچه شیر بیشه دلاوری و ارکان ایوان هنرمندی
غضنفر صولت دریا دل و نهنگ هیبت صاحب شرافت و همت، دلیر با شجاعت سردار ملت و مشروطه جناب ستار خان امیر خیزی دام بقاؤ، و جناب سالار ملت و مشروطه باقر خان خیابانی زیده عزه ما را مؤید فرمودند که دامن جلادت و رشادت را به میان زده سینه بیچینه خودشان را در راه ملت بیچاره سپر گلوله تفنگ ها ساختند. مجاهدن فی سبیل الله با معاندین در مقام مدافع ایستاده، نگهبانی فرموده، تابع امر و نهی حجج الاسلام شده، بیدق اسلام و مشروطه را بلند نموده، نمیگذارند شیاطین انس رخنه‌ای بر کان دین مبین و مشروطه برسانند و نام نیک خودشان را در میان دول متمدنه بلند نمودند و این دو وجود با غیرت که نادر زمانه اند چقدر زحمت ها کشیده و چه قسم مهربانی ها به ملت نمودند که اگر اشی از اعشاران نوشته شود این کتاب جلد ها خواهد شد. در تهران مرض شاه مرحوم روز به روز شدت کرد و در اواخر شهر ذیقعدة الحرام در سنه همین از دار فنا به دار عقبی رحلت و به دریای رحمت خداوندی غرق شدند و اعلی حضرت همایونی خلد الله ملکه صاحب تاج و تخت گردیدند و مرحمتی به اهل مجلس شورا نکردند و در خصوص شمشیر بستن و تاج گذاشتن مجلس با خبر نگشت. اعضای مجلس شورای ملی این کیفیت را به تبریز رسانیده از کم اعتنایی حکایت کردند. وکلای مبعوثین تهران از تبریز در این ایام 7 نفر عازم شده از راه بادکوبه و تفلیس رفته بودم. در 20 ذیحجة الحرام بی اعتنایی به مجلس مقدس و به مشروطه گوشزد اهالی تبریز شد، بازار را بسته و جدا خواستار مشروطه تامه شدند. در 24 ذیحجه وکلای آذربایجان وارد تهران گشتند، عمل مشروطه را ختم نمودند، به جمیع ولایات خبر دادند. در 29 ذیحجه چراغان کردند که مشروطه تامه کنستیتوسیون را اعلی حضرت همایونی مرحمت فرمودند. اما احوالات تبریز محنت انگیز این که بعد از روانه کردن رحیم خان به قراج داغ و 4 نفر هیئت و جابجا شدن آقایان سوء در تبریز، بعضی اخبار موحش و مدهشه رسید و از قزوین تلگراف آمد که مستبدین مجلس شورای ملی را محاصره کرده و امر به پراکندگی می نمایند. وکلای انجمن ایالتی و سایر انجمنها در تلگراف خانه جمع شدند و به ولایات ایران خبر دادند که مجلس در ضیق محاصره است و اعلی حضرت همایونی که قانون اساسی داده به موجب قانون عمل نمی نماید بلکه زیر پا کرده به ارکان مشروطه خلل می رساند. در این صورت شاه به سلطنت مشروطه پدر ماست و الا فلا. از همه ولایات به اعلی حضرت همایونی تلگراف کردند: پدر تاجدار ما، شما سلطنت مشروطه اید. اگر مستبدین مشروطه را قبول ندارند به موجب قانون از مجلس خارج می شوند. به هیچ وجه مجلس تعطیل بردار نیست. چرا امر به پراکندگی مجلس می فرمایید؟ اول ابتدای جنگ از 23 شهر جمادی الاولی بود در تهران و در تبریز.
آنکه در تهران مجاهدین در اطراف بهارستان سنگر کرده بودند، چنانچه از مجلس حکم شد که تفنگ‌ها را بدهند، پراکنده شدند. مستبدین فرصت را غنیمت شمرده توپ به مجلس بهارستان و مسجد سپهسالار بستند و هر دو را خراب نمودند. در تهران آنچه کردنی نبود کردند، از قتل جوانان و صبیان دبستان، از تاراج خانه ها و دستگیر نمودن تجار. ولی در تبریز همان در 23 خواستند به مثل تهران نمایند. مجاهدین با غیرت از هر جانب برخاسته، تفنگ در دست، در مقام جاننثاری و گذاشتن نام غیرتمندی ایستادند و جناب ستارخان سردار با جمعی سواره در باسپنج بود. وکلا به تبریز خواستند که کار شهر وارونه شد و باران بلا باریدن گرفت و چنین شهر منظم را که در عرض 3 ماه با بلده های متمدن هم عیار بوده پر آشوب نمودند. خودتان را به زودی برسانید. اول دعوا در 23 شهر جمادی الاولی از جانب دروازه سرخاب بود. سواره قراج داغی و مرند و تفنگداران سرخاب و شتربان و قرم ملک هجوم آوردند. مناره سید حمزه و مناره‌های صاحب الامر و سایر جاهای محکم را سنگر نموده بنای تیراندازی گذاشتند. و از این جانب از سر مغازه‌های مجیدیه ابتدا به جنگ شد. از 4 ساعت روز الی عصر تنگ تیراندازی زیاد بود. گلوله تفنگ مثل تگرگ می‌بارید. یک نفر از مجاهدین با گلوله از پای در افتاد و چند نفر از سواره و شتربانی مقتول گشت. در دوم شهر جمادی الثانیه بیوک خان به اغوای حاج ابراهیم صراف که در اسلامیه بود و با مستبدین همجلیس بود، از راسته خیابان به هیئت اجتماعی جلوریز عزم شهر نمودند. جناب سالار در پشت سنگری که در میان خیابان بسته بودند با کمال شجاعت آنقدر خودداری نمودند که سوارها به مثال سیل بی امان به نزدیکی رسیدند. آنگاه امر فرمودند توپ را خالی و شنلیک تفنگ نمایند. مجاهدین شیر سولت یا علیگویان حمله ورگشته گلوله تفنگ را باریدند و حمله و شلیک تفنگ را بازی شمردند. بیوک خان شکست یافته بعضی داخل باغ حاجی ابراهیم آقا صراف گشته و بعضی رهسپار باغ صاحب دیوان شدند. مجاهدین از عقب رسیدند، داخل باغ حاج ابراهیم گشتند و با سوارها معامله تفنگ را خوب کردند. ماحصل آنکه رحیم خان چون خبر شکست شدن سوارها را شنیده خشمناک شده به بیوک خان تلگراف نموده و به احر خواسته و سخت تندی و تلخی کرده بود که همه این سوارها را به کشتن دادی. پس از آن خودش با 1200 نفر سواره خونخوار و 1 فوج سواره قراج داغ و 2 اراده توپ عازم تبریز شد و با دبدبه وارد باغ صاحب دیوان گردید. اهالی استبداد را از ورود او روحی تازه و فرحی بی اندازه رخ داد و همگی به دیدن خوش آمدنی وی دویدند و خندان و شادمان از آمدن این لشکر جرار به منزل خودشان مراجعت نمودند. رحیم خان خودش سرکرده بزرگ آذربایجان بود و حکم قاجاریه مستبد به این شده بود که در قتل و غارت به هیچ وجه خودداری و مضایقه نرود و شهر تبریز را تا بتواند زیر و زبر نماید. آن بود که بنای راهزنی و چپاولی به اطراف قریه ها برده راه آذوقه را مسدود کرد.
در 2 و 3 جمادی الثانیه آقایان مستبد دیدند که فی الجمله به اهالی گوشمالی حاصل شد. آدم فرستادند هر کس در بام خود بیدق سفید بزند در امان خواهد شد. در این بین که در پاره‌ای محلات و در بعضی از خانه‌های محلات و خیابان و نوبر مستبدین بیدق سفید زده بودند، جنرال کنسول تشریف بردند به پیش جناب ستارخان سردار ملی و گفتند که به باقرخان یک بیدق دولت روس را دادم. او در امان دولت روس است. یکی را هم به تو که جوان دلیری میدهم تا در امان دولت روس باشی. جناب سردار فرمودند که من در زیر بیدق جناب ابوالفضل العباس علیه السلام و بیدق ایرانم. بیدق شما به من لازم نیست و من ابداً تابع ظلم و استبداد نخواهم شد و امروز به فضل خداوند بیدق اسلام و ابوالفضل العباس علیه السلام در دست گرفته و همه بیدق هایی که مستبدین در شهر زدن قلم خواهم کرد. اگر شاه ایران به من سیاست فرماید نوش خواهم کرد. ابداً ملت از حقوق مشروطه خود دست نخواهد کشید مگر من و اهالی تبریز به دولت علیه ایران یاغی شده ایم که در زیر بیدق شما پناهنده شویم. از 24 شهر جمادی الاولی الی 12 جمادی الثانی روز شب مشغول جنگ‌های هولناک شدند. همه روزه فتح و نصرت به جانب جناب سرداران بود. در این مدت 20 روز 200 نفر سواره قراجداغ و 20 نفر سواره مرند، 50 نفر از شتربانی تخمیناً به قتل رسیدند. از مجاهدین من جمیع الجهات 12 نفر به درجه سعادت مظلومی رسیدند. ایمان که اول مرتبه رفته و سیاهی معاصی نقطه سفیدی ایمان را پوشیده و قلب و معکوس شده. ابداً از این گونه اشخاص عمل حسن سر نخواهد زد و هرگز رحمی در دل این ظالمان نخواهد شد و بدون سبب و بیگناه گلوله توپ و تفنگ به سر اهالی تبریز میریزند. مرد و زن در کوچه ها و خانه ها به گلوله میافتند و مقتول میشوند. ای نشستگان اسلامیه، ای نشستگان اسلامی، این کودکان معصوم چه گناه دارند و این زنان بیچارگان چه تقصیر کردند؟ شما میگویید ما مسلمانیم و میگویید ما عاقلیم. آیا چگونه راضی شدید که در عرض این مدت 20 روز تا چه اندازه ویرانی و قتل و غارت شد و چقدر خون شیعه اثناعشری مذهب به ناحق ریخته شده و چقدر ناموس به باد رفته و چقدر مال مردم غارت گردیده؟ چطور در روز قیامت به این مظلومان در حضور جناب رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و در پیشگاه خداوند قهار جواب خواهید داد؟ مگر به روز حشر قائل نیستید؟ مگر جواب بدهید که ما به خواهش مستبدین رضا دادیم؟ در آن وقت مالکان جهنم دست از شما برخواهند کشید. از 17 شهر جمادی الثانیه رحیم خان و سایر سرکردگان مهیای جنگ دولتی گشته توپها را به دامنه کوه سرخاب کشیدند و امیرخیز را که مرکز جناب سردار است نشانه گلوله های توپ ساختند. از قریدن توپها و آمدن گلوله های شرامبل و خمپاره های دوزخ لهب ولوله در 9 قبه افلاک افتاد. جناب سردار امر فرمودند توپها را در باغ حاجی صمد مرحوم گذاشته رو به جانب دشمن کرده خرمن خرمن از دهن توپهای آتش فشان آتش به جان دشمن میانداختند. چون ملت مخارج مجاهدین را میدادند
و هر روز 1000 تومان بلکه زیاد مخارج مجاهدین بود، خواستند در پول ملت حیف و میل نباشد. از هر محله 1 نفر و از تجار 12 نفر یک کمیسیونی تشکیل دادند که تنخواه ملت با آن کمیسیون جمع شود و در 2 دفتر دخل و خرج ثبت شود. تحویلدار علاهده قرار گذاشتند. سرکرده های مجاهدین از کمیسیون مخارج یومیه مجاهدین تابع خود را دریافت نمایند و به آنها بدهند و اسم ایشان در دفتر کمیسیون ثبت شده و چند نفر تابع دارد نوشته بودند. به این قرار بسیار منظم شد. هم حساب فشنگ معین شد و هم حساب خرج نهار و شام قراولان سنگرها و هم مقرری مجاهدین، تا الی آخر بدین قرار رفتار دارند و مهر مخصوص در کمیسیون درست کردند که با آن مهر تنخواه گرفته شود تا دیگری دیناری بدون مهر از ملت نگیرد. جناب سردار و جناب سالار اعلان فرمودند که اگر یک مجاهد از کسی یک شاهی بخواهد ندهد و فوراً آن شخص آمده اظهار نماید تا آن مجاهد را به سزای خود برسانی. روز دوشنبه 28 شهر جمادی الثانی، چون رحیم خان دید که سوارانش در پیادگی حریف مجاهدی نیستند، خواست تا با حیله و تزویر بلکه شکستی داده و به جگر خون شده خود آب سردی بپاشد. به توسط حاج ابراهیم صراف که این روزها از اسلامی آمده پیش رحیم خان و خودش را واسطه حیله‌های مخالفین قرار داده و جمیع خیال فاسدش در پیشرفت امور رحیم خان است، آمده که رحیم خان می‌خواهد صلح کند و اهالی آسوده شوند. جناب سردار گفتند دیگر این مطلب صلح نمی‌خواهد. اگر فی الواقع رحیم خان آمده از شهر را آرام نماید و محکوم به حکم است به امر صلح، از جانب دولت بیاید و در دیوان خانه بنشیند و امر شهر را اصلاح نماید. در محله شتربان با مفسدین نشسته این گونه مکرهای فریبانه به میان میاندازد. گذشته از این حالا طرف ما دولت شده، میگوید که مشروطه نباشد و ما میگوییم بایست دولت ما مشروطه شود و خائنین دولت و علماء سو و اهالی ظلم در یک طرف و ملت با علمای نجف در یک طرف. رحیم خان سرکرده دزدان چه کاره از صلح نماید؟ این گونه مزخرفات به گوش ما نمیرسد و خود رحیم خان فعلا مقصر دولت و ملت است. انشاءالله چنانچه از باغ شمال با دست به هم زدن او را خارج کردیم، بعد از دادن گوشمال به سزا از خود شهر نیز به همین قسم بیرون خواهیم کرد. هاکذا با سایر مفسدین به همان قرار رفتار خواهد شد و مشروطه را که شاه مرحوم داده و شاه حالی امضا فرموده صاحب خواهیم گشت و از دست نخواهیم داد. سه‌شنبه 29 شهر جمادی الثانی، 1 ساعت از دست گذشته. ناگاه صدای توپ قلعه کوب و شلیک تفنگ از هر دو جانب برخاست. مجدداً در تبریز عرصه محشر آشکار گردید. از یک جانب گلوله توپ شامبل و از یک طرف گلوله خمپاره از هوا می آید و گلوله هایش بعضی در هوا و بعضی در زمین متراشی گشته، پارچه هایش به اطراف پراکنده شده به مثال پر مرغ صدا می دهد و گلوله تفنگ با صدای زنبوری و آن جانب و این جانب می رود و صدای توپ و خمپاره و تفنگ و آتش فشانی ایشان رعد و برق آشکارا گشته. اهالی غیور تبریز در میان صاعقه غرق شده تا الی غروب آفتاب از طرفین گرماگرم آتش فشانی بود و مضایقه از هیچ جانب نشد. با این همه قوقای عظیم و بلوای بزرگ از این طرف به کسی صدمه و آسیبی نرسیده بود. گویا خداوند حافظ حفظ فرموده است. سه‌شنبه 29 شهر جمادی الثانی، چند روز است از بازار آنچه که به تصرف مجاهدین آمده
و کربلای حسین خان باغبان رسیدگی دارد امن است و مال مردم در حفظ. ولی اصناف به قدر امکان اشیاء دکاکین را برداشته در کاروانسراهای تجارتی می‌گذارند. از تهران مراسله آمده بود و به اشاره نوشته بودند وقوعات دشت کربلا در روز عاشورا در تهران هویدا شد و از تبریز به شهرهای دیگر تلگراف کردن ممکن نیست. در پستخانه‌های بلاد و شهرها مفتش گذاشته‌اند، به هر مراسله ملاحظه می‌نمایند. هر گونه حوادث در شهرها پوشیده و مستور مانده، کسی را یارای گفتن میم مشروطه ممکن نیست و هر کسی مشروطه بگوید زبانش را از پشت گردنش به در می‌آورند. سه‌شنبه 6 رجب. تا امروز تجار و ملت 4 تلگراف تظلم به توسط سفیران دول به اعلیحضرت کردند. جواب هیچ کدام نیامده. معلوم است که مشروطه را از شهرهای ایران برداشتند. میخواهند از شهر تبریز هم برداشته شود. از برکت اهتمام آقایان مستبدین ملت ایران را بعد از 2 سال مشروطه شدن به زیر بیدق ظلم درآورند. ابداً اهالی غیور تبریز به این معنا رضا نخواهند داد. چقدر رمق در بدن دارند جهد و کوشش خواهند کرد و ننگ گردنکجی را قبول نخواهند نمود. شنبه 10 رجب المرجب شاهد عرض بنده است. روزی است نمونه از محشر. آقایان مستبدین و سرکردگان عشایر چون دیدند لشکر موجود و قورخانه با کفایت حاضر شد، چنین نقشه کشیده بودند که ملت را در آتش سوزناک بسوزانند. سواره شاه سون به سرکردگی نصرالله خان یورچی. سواره قراجداق به سرکردگی رحیم خان و زرقام نظام و سواره مرندی به سرکردگی شجاع نظام و علی خان و موسی خان هجوانی و سایر سرکرده ها و 7-8 هزار نفر از شجاعان آذربایجان که هر یکی با سام نریمان برابری داشتند، روی به جانب جناب سردار در امیرخیز و به طرف جناب سالار در خیابان به مثل سیل بی امان از چند سمت حرکت نمودند. فوج از جانب ششگلان و میدان مشق از سرمغازه های مجید الملک و فوجی از جانب آلاقاپو و میدان توپخانه و فوجی از سر کوچه قاضیان 3 دسته رو به طرف جناب سالار در خیابان و فوجی از جانب بازار و میدان صاحب الامر و راست کوچه و فوجی از بازارچه شتربان به جانب مسجد آقا باقر روی به دروازه اسلامبول و فوجی از میدان کاه فروشان و فوجی از جانب کوچه لکلر رو به طرف چپ سردار از 6 جهت به حرکت آمده، مثال دریا جنبش نموده. گلوله تفنگ 5 تیر را مثل باران می باریدند و غوغای قیامت را آشکار نمودند. امروز اگرچه 20 نفر از مجاهدین مقتول و مظلوم شد، در عوض 3 برابر از جوانان غیور محلات تفنگ برداشتند. روز چهارشنبه 14 رجب المرجب. امروز جناب آقا میرزا حسین واعظ و مشهدی میرکریم آقا در مسجد نطق فرمودند. بعضی از آقایان مستبد کمر دون همتی خود را به میان زدند که این مشروطه را برهم بزنند و به طریق ظلم و استبداد رفتار نمایند.
نه از امام زمان علیه السلام شرم دارند، نه از خداوند قهار خوف می‌دارند. ما میگوییم پدر تاجدار، حکام ظلم به ماها ظلم می نمایند. یک حدی بگذارید، از آن زیاده به ماها ظلم نکنند. ارباب دهات و مباشرین هرچه هست و نیست داریم از ما میگیرند. به حقوق خود راضی نیستند، زیاده از حد خود از ما نگیرند. و این مالیات که میدهیم امنای دولت به جای دیگر مصرف ننمایند. کارخانجات درست نماییم و روغن از زمین خارج کنیم، مریضخانه و دارالعجزه بنا نماییم و نگذاریم کسی به کسی دست تعدی دراز نماید. هر کس حق خود را بشناسد. اطفال یتیم و مسکین را که در بازارها عریان ماندند به مکتب بگذاریم و ایشان را صاحب علم و صنعت نماییم و زنان با عفت در پیش دکانهای خبازی نایستند. سرباز و توپچیان با لباس نظیف گردش نمایند و سواران بغلشان مملو از پول سرخ و سفید شود و سنگ ترازوها را درست نماییم و شهرها و قصبه ها و دهاتها را آباد نماییم و راهها بسازیم که آیندگان و روندگان به آسانی آمد و شد نمایند. مساجد آباد، علما محترم و سادات با عزت و اعیان و امنای دولت با شرافت، دولت قوی و ملت صاحب دولت و مکنت و سائلان نایاب و مملکت از هر حیث آباد. ما طالب مشروطه ایم، اینها را درست نماییم. ولی آقایان ظلام میگویند نمی شود. ما نمیگذاریم این امر مقدس جاری شود. در این اثنا جناب سردار به مجلس تشریف آوردند. بعد از ادای رسومات و تعارف رو به هیئت و جناب رشید الملک فرمودند و گفتند من یاغی دولت و شاه نیستم و شاهزاده این دوله که از دولت به حکومت آذربایجان منسوب است تشریف بیاورند. قدمهایش به چشم، کمال بندگی و اطاعت داریم. ولی این خادم کمترین ملت به حکم واجب الاطاعه حجج الاسلام، حمایت کننده مجلس مقدس شورای ملی تهران شید الله ارکانه و انجمن مقدس ایالتی تبریز می باشم. الان حکم ایشان در بغل من است. اگر شاهزاده در این امور با ملت هم رأیند و در اجرای اوامر احکام حضرات حجج الاسلام کوتاهی ننموده ساعی و جاهد باشند، به همگی نوکر کمترین اوییم. و الا با خیال خام به مثل آقایان اسلامی نشینان به تبریز تشریف بیاورند ابدا نخواهد شد و نمی توانند از ضرب شست مجاهدین قدم به این عرصه گذارند. آن وقت هرچه زور در بازو دارند جمع کنند. با این جمع قلیل که دست از جان شستند دفاع خواهم کرد و دمار از روزگار ظلام و مستبدین خواهم آورد و تا اجرای شریعت احمدی صلوات الله علیه و احکام حجج الاسلام نشود دست نخواهم کشید و الا بخواهند با بعضی پلیتیک های این زمان سر ملت را پیچیده و به شهر وارد شوند، بعد از این ملت هوشیار شده گول نخواهند خورد و نخواهند گذاشت وارد شود. هیئت در این لحظه استدعا نمودند که چند روزی متارکه شده اقدام به جنگ نشود، بلکه این امر مهم را به وسیله اصلاح نماییم. جناب سردار قبول نمودند و مجلس ختم شد. یک شنبه 18 شهر رجب المرجب. در این روزها جناب نصرالسلطنه سپهدار که از تهران با اردوی بزرگ مأمور بودند وارد می شوند. اردوی ایشان تشکیل است از سواری بختیار و کلهر و کیکاوند و پشتگوی و پیاده و سرباز خمسه و قزوین به قدر 6-7 هزار سواره و پیاده با 4 عراب توپ و قورخانه با تدارکات و آلات جنگ. و خبر میرسد شاهزاده عین الدوله از اردبیل و سراب و تالش و توایف شاه سون سواره و پیاده با سرکردگان ایشان و آلات جنگ از توپ و توپخانه با استعداد کامل جمع آوری نموده اردوی بزرگی در شاترانلو تشکیل دادند.
روز به روز سواره و پیاده طوایف و عشایر آن طرفها وارد می شوند به جهت ریختن خون اهالی غیور تبریز، برای اینکه دست از مشروطه بردارند که عین عدالت و مساوات است. هیهات اهالی تبریز از این لشکرکشی واهمه کرده دست از حقوق ملی خود بکشد و ملت را به خاک مذلت بنشاند. بسیار دور استیم. عزت الله خان ماکویی لشکرکشی می نماید. از ماکو و خوی و سلماس و اواجیق به قدر 6-7 هزار سوار با توپخانه و قورخانه خواهد آمد و ایشان بعد از آمدن جانب شمالی شهر را خواهند گرفت. شجاع نظام و زرقام نظام و سایر سرکردگان در شتربان و سرخاب جانب شرقی شهر را گرفتند. با همه این تهاجم لشکر کران که از 6 طرف محیط خواهند شد، ملت توکل به خداوند عالم نمودند و در مقابل همت بلند خود این همه قشون و عساکر را نابود حساب می نماید. روز سه‌شنبه 20 رجب المرجب صبح جناب سردار و جناب سالار از مجاهدین محلی احراب مسلح و غیر مسلح که چندی بود در تحت شعاع مانعیت کربلای محمد نایب واقع شده بودند و به قدر 250 نفر آمده بودند ساندیدند. هرگز تفنگی نداشت تفنگ گرفته در جرگه مجاهدین ایستادند و از محله باغ میشه مجدداً به قدر 30 نفر مجاهد آمده تفنگ گرفتند. امروز شهر به کلی آرام و از هیچ جانب اقدام به جنگ نشده است. روز جمعه 23 شهر رجب المرجب اهالی محلات فوج فوج از علما و سادات و ریش سفیدان در پیش و مجاهدین و تفنگداران در عقب که در کوچه و بازار جای عبور نبود در انجمن شدند. جناب حاج مهدی آقا کوزکنانی و سایر ناطقین چنین نطق می نمودند: ای ملت با غیرت، جانمان فدای غیرت شما. شاهزاده این الدوله که با فرمان حکومت وارد باغ صاحب دیوان شده اند، اگر بگویند که من 10 مرتبه از همه بالاتر مشروطه طلب هستم، به قول بی عمل او باور نخواهیم کرد. حاجی مهدی آقا بعد گفتند: ای مردم غیور، عمر من به آخر رسیده و منتظر مرگ هستم. به شما وصیت می کنم از حقوق ملیه خود دست نکشید. اتحاد و اتفاق نمایید در حفظ مشروطه که بعد از شما عیال و اولاد شما راحت شوند و به شما رحمت بخوانند. به زیر بیدق ظلم نروید. و گریه شدید آن پیر غیور مستولی کشته بود. همه مردم که در صحن بودند به قرار 4000 نفر به گریه آمدند و زجه کشید. فرمود: شما گریه نکنید، در سر حقوق خود ایستادگی نمایید و به عبث دست نکشید که در این راه جوانان به خون خود آغشته گشته و دلیران به خاک افتادند. حاضرین جواب گفتند: هر چقدر رمق در بدن داریم سعی و کوشش خواهیم نمود. آن جوانان دلیر که از ما رفته است تا به ایشان ملحق نشویم دست نخواهیم کشید. دعا و ثنا گفتند و معاودت نمودند. در انجمن مقدس الی ظهر بدین منوال بود. اما مداران سو و رجال خائن ملت و دولت و شاهزاده این دوله به اعلی حضرت تبریزیان را یاغی به قلم دادند، حالان که به غیر از مشروط طلبی و مطالبه حقوق خود تقصیری ندارند و جمیع عراق و فارس و خراسان چشم امید به آذربایجان بستند. آذربایجانی ها همه از خوف ظلام به زیر بیدق ظلم رفتند. نمانده است مگر تبریز و 4 محله تبریز هم طوعا و کرهن تابع امر و نهی اسلامیه شدند.
مانده است 11 محله که در خصوص حقوق خود و جمیع ملت ایران از جان و مال گذاشتند که به مشروطه 2 ساله نگهبان باشند و ملت را از قید اسارت برهانند و احکام حجج الاسلام را مجری سازند تا خداوند عالم باب فرج چگونه خواهد گشود. روز چهارشنبه 5 شهر شعبان المعظم. در این روز جهانسوز جمیع خیالات جناب سردار و جناب سالار این بود که سرخاب و شتربان و ششگلان به تصرف درآید. مقیمین اسلامیه به دست آیند تا جنگ‌های دولتی بعد از این در خارج شهر واقع شود. چنانچه از هر جانب لشکر از سواره و پیاده عراق و آذربایجان رو به طرف تبریز بلاانگیز کرده میآید، در خود شهر جنگ نشود که در زیر پای دشمن و مجاهدین خراب خواهد شد. ولی از حرکت بی‌معنی بعضی تفنگداران مجاهدین که دست به غارت زدند مطلب به دست نیامد و مقصود حاصل نگردید. امروز من جمیع الجهات از جانب مجاهدین 11 نفر و به قرار 80 نفر از سواره ها مقتول گردید. جناب سردار امر فرمودند اگر بعد از این 1 نفر مجاهد دست به غارت کند به گلوله بزنند. در این خصوص قدغن اکید نمودند. روز سه‌شنبه 11 شهر شعبان المعظم. امروز دعوایی از هیچ جانبی نیفتاده و شهر ساکت بود، ولی خبرهای وحشت انگیز می‌رسید که اردوی تهران وارد باسمنج 2 فرسخی تبریز و اردوی ماکو وارد صوفیان 6 فرسخی تبریز گردیده. اهالی شهر و مجاهدین با غیرت چون دیدند که از 2 جانب دریای لشکر روی به جانب تبریز کرده در حرکتند، توکل به خداوند عالم نموده منتظر مقدرات خداوندی شدند. دولتیان امشب را برای خودشان استراحت قرار داده بودند که بعد از رسیدن 2 اردوی بزرگ دعوای سخت نمایند. روز جمعه 14 شهر شعبان المعظم. سالار ارفع و سیف الله خان و امان الله خان و ایوز علی خان از اردو جدا شده وارد قرملک گشته در آنجا آماده و مهیا بودند، چنانچه لشکر ماکو از پل رودخانه و جانب گمشوان هجوم آور به شهر شدند، ایشان هم از راه حکم آباد و شنبه غازان و قرعاجاق حمله ور گشته تا محلجات این طرف را تا امیرخیز پایمال و زیر زبر نمایند. لشکر ماکو با دبدبه و قلقله تمام به حوالی نوکدیزه و گامشوان رسیدند. توپ‌های خود را از محاذی گامشوان الی سر پل گذاشتند. سواره و پیاده ایشان 2 حصه گشتند. 1 حصه به جانب گامشوان و 1 حصه به سر پل حمله ور گشتند. 1/2 فرسخ راه طول این لشکر قوی پنجه می‌گشت. پیاده لشکر جرار ماکو و افراد شکاک با 3 توپ به سر پل آجیچای یورش برده بودند و بنای شنلی گذاشتند. در این گیرودار زرقام نظام و موسی خان و علی خان و حسین خان با قریب 1000 نفر سواره از پشت مقبره سید ابراهیم با چند نفر نقب زن آمده داخل کوچه ایرانچی شده، دیوارها شکاف نموده، داخل خانه و باغچه‌های آن دربند شده و بنای تیراندازی گذاشتند. فوجی از میدان کاه فروشان به جانب دروازه استانبول رفته و با توپ‌های رعدآواز از دامنه کوه‌های سرخاب و از هر جانب امیرخیز را که محل و اقامتگاه سردار است به ویرانی کشیدند.
از سر خیابان و مرالان اردوی شطرانلو و اردوی جدید تهران که تازه وارد شده بودند حمله ور گشته خیابان را که اقامتگاه جناب سالار است نشانه گلوله‌های توپ‌های آتشبار ساخته. سواران و پیادگان اسکو و قراداغ و خسروشاه و سردرود با اهالی قرملک به جانب حکم‌آباد و شنبه غازان یورش آورده گلوله را مثل تگرگ به سر مجاهدین آن طرف می‌باریدند و همه چیز را ویران می‌کردند. امروز 2 تورا تلگراف از اردو آوردند. یکی را سپهدار نصرالسلطنه به شاه نموده و یکی را شاه در جواب آن فرمودند. تلگراف سپهدار قریب به این مضمون بوده که کنسول‌های دول خارجه مجلس و انجمن ایالتی تبریز را خواهشمندند اگر قبله عالم مرحمت فرمایند که انتخاب جدید بشود، آب به طاحونه می آید و به کار می افتد و سلطنت اعلی حضرت نسل بعد نسل برقرار خواهد شد. جواب تلگراف که شاه زدند ماحصلش بدین مضمون است: جناب سپهدار، از شما بعید است که بدون تنبیه 4 نفر اشرار در تبریز انجمن داده شود. چنانچه مشروطه مشروع داده‌ام، مجلس شورا و مجلس سنا برقرار خواهد شد. از تفضلات خداوندی در تهران تنبیه اشرار شد. مادامی که اشرار تبریز تنبیه نشود و آذربایجان آرام نگردد، انجمن نخواهم داد و سواری ماکو که معاودت نمودند به هر نحو بوده باشد ایشان را برگردان. انتها. روز سه‌شنبه 25 شعبان المعظم. شاهزاده عین الدوله از هر محل 2 ریش سفید و مرد دانا خواسته بودند. بعد از رفتن ایشان به حضور شاهزاده فرمود از این روز 48 ساعت به اهالی تبریز مهلت می‌دهم. اگر تسلیم شده بیدق سفید به بام‌های خود زدند و به مسجدهای محلات و باغ دولتی که باغ شمال را محل امان قرار می‌دهم جمع شدند، فبها. و الا بعد از 2 روز حکم خواهم کرد که این لشکر گران که موجود است شهر را زیر و زبر نمایند. بروید به آخر کار خود درست ملاحظه نمایید. چون این خبر به سمع شریف جناب سردار رسید، فرمودند که 48 ساعت بسیار طول دارد. همین ساعت اقدام به جنگ نماید که مجاهدان قلیل حاضرند به جنگ. روز جمعه 28 شعبان المعظم. امروز روزی است نمونه از محشر. شاهزاده عین الدوله ملاحظه نمودند با تهدید و تخفیف اهالی غیور تبریز به زیر بیدق استبداد نمی آیند و در سر حقوق ملیه خود با شجاعت تمام ایستادگی دارند. 1 ساعت از روز گذشته حکم نمودند به توپ‌های دوزخ شرار توپچیان مریخ هیبت آتش گذارند و 35,000 لشکر خونخوار و 80 نفر سرکرده و خوانی به یک دفعه حمله ور شوند و خشک و تر تبریزیان را بسوزانند. از 3 جانب شهر گلوله‌های توپ‌های اژدر شکل آتشبار باریدن گرفت. بعضی از هوا، بعضی به عمارات و زمین افتاده و آتش گرفته متلاشی شده. جناب سردار امر فرمودند از ارک و سنگرهای خیابان و مرالان و امیرخیز توپچیان چابک دست و انداختن توپ‌های کوپ شکاف مشغول باشند. چنانچه گلوله‌های ایشان به شهر آمد، گلوله مدافعان اینان نیز به جانب ایشان رفتندی. الحاصل چنانکه عرض شد 1 ساعت و نیم به غروب مانده از هر طرف شکست به لشکر استبدادیان رسیده رو به فرار نهادند. دعوا ساکت و شهر آرام شد. در هر جانب کشته زیاد از لشکر دلیر دولتی در میدان قتال و جدال افتاده به خون خود آغشته گردیده. هفدهم رمضان المبارک. جنگ پایان یافته است. در این مدت 4 ماه انقلاب تبریز که نه اهالی را آرامی بود و نه استراحت، آنچه باعث فتح‌های نمایان گردید اتحاد و اتفاق اهالی با غیرت تبریز بود که تلخی حنظل ضررهای اتصالی را به جان خودشان شیرین نمودند تا اینکه در این عالم نام نیک نهادند که بعد از این روزگار به روزگار مذاکره خواهد شد. احتمالاً دانسته شود که در مدت 4 ماه از تبریز آنچه ضبط شده است 4332 توپ انداخته شده. به قول بعضی ها اندک تفاوت دارد و به قرار تخمین 4500 نفر از طرفین مقتول شده. به قول بعضی ها قدری کم و زیاد و تخمیناً 300,000 تومان مخارج این دعوا شده که همه را اهالی تبریز داده و به قدر 20 کرور مال و عمارت به غارت رفته و خراب شده.
با همه این ضررها بسیار ممنونیت دارند که در آخر امر به حقوق ملی خود صاحب شدیم و اهالی ایران را نگذاشتیم به زیر بیدق استبداد روند.